اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا مبينا واقسم ظهور أعدائه وسود وجوه مخالفيه وكثر شيعته وأنصاره وجنوده واجعلنا من جنوده وشيعته وخيرة تلامذته وأصحابه. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن عدوهم. پروردگار عالم فرج مولای ما حضرت بقیت الله فی العالمین سلام الله علیه را برساند و کمر دشمنان ایشان را بشکند و شیعیان مخلص ایشان را هرچی بیشتر بفرماید و پروردگار عالم خائنین به حق ایشان را روسیای دنیا و آخرت بگرداند و پروردگار عالم عذاب و نقمتش را هلاک را بر دشمنان و منکرین 12 امام علیهم السلام به اسرع حال نازل بفرماید. اللهم صل علی محمد و آل محمد.